چند روزی تا روز نیمه شعبان باقی مانده. موکب حضرت ولیعصر ارواحنا فدای پردیسان قم هستیم و کم کم موکب‌ها در بلوار پیامبر اعظم قم در حال آماده شدن برای خدمت رسانی به زائران می‌شوند. موکب عباسیه صاحب الزمان هست. خدا توفیق ده، حدود 10 ساله که تو همین بلوار پیامبر اعظم ایستگاه صلواتی و برنامه خدماتی و فرهنگی داریم. بخشیش بخش پذیراییه، یه بخشیش بخش نمایشگاهه، یه بخش خدمات و پذیرایی داره، یه بخش فرهنگی. دوستداران حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف موکب به موکب خدمات مختلفی را برای زائران حضرت پیش بینی کردند. بهترین حس خدمت به اهل بیت و حضرت صاحب عصر الزمان. آدم هر چه این راه خدمت کنه بازم خیلی چند. الان منتظرشون هستیم، انشالله با این کارها داریم تمرین میکنیم برای اینکه حضرت رو وقتی که ظهور میکنن انشالله در جوار ایشون، در خدمت ایشون، در رکاب ایشون خدمت رسانی به زائراشون داشته باشیم. یه وظیفه است دیگه، یعنی همین که میتونیم وظیفه‌مون رو انجام بدیم خیلی خوشحالیم و اینکه ما رو قبول کرده تو این مسیر کار کنیم واقعا خودش یه حس خوشحال کننده داره. همه ساله بیش از 500 موکب در بلوار پیامبر اعظم قم با ارائه خدمات مختلف به زائران عشق و ارادت خود را به صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف نشان میدهند. بر اساس اعلام مسئولان موکب‌ها، غرفه‌ها تا 2 روز آینده برای ارائه خدمات به زائران مسجد مقدس جمکران آماده می‌شوند.